سلام دوستان. امروز یه برنامه خیلی قشنگی براتون میخوام درست کنیم. تمام کارهایی که من امروز میکنم بیشترش با دسته و چون روش من امروز کاری که میکنیم بیشترش برای باکسینگ و کیک باکسینگه. اینو یادتون باشه. بعد یه مقایسه میکنیم کار دست. این قسمت اول درباره باکسینگ و کیک باکسینگ حرف میزنیم و عمل میکنیم. قسمت دوم درباره یه سیستم دیگه هست، اسمش هست وینگ چان، که اونو میاریم وسط که بدونین فرق این دوتا چیه و خیلی فکر کنم مقایسه خیلی قوی باشه. ولی خواهشی که ازتون دارم اینه که همین لغت مقایسه واقعا همه چیز رو خیلی زشت میکنه. میدونی چی میگم؟ برای همین سعی کنین چیزایی که الان دارین یاد میگیرین یا قبلا درباره‌اش شنیدی یا نشنیدی یا میدونستین یا نمیدونستین، هر کاری هست مقایسه نکنین، چون مقایسه واقعا همه چی رو چیز میکنه. میدونی اون ارزشش رو میذاره کنار همه چی. شما میتونی یه چیز ازش یاد بگیری، بعض وقتا میتونی ازش یاد بگیری چیکار بکنی، بعض وقتا میتونی یاد بگیری چیکار نکنی. right؟ این از همش مهمتره با سیستمایی که کار میکنیم. بعد مثلا 4-5 تا کار اصلی هست برای دستی که ما شروع میکنیم. اولش هست جب که نزدیکترین اصل هست به طرف اون بر. چیزی که مهمه واسه جب این که خیلی هستن دستاشون بالاست اینجوریه. این بیشتر برای دفاعه. اونجوری که من دلم میخواد کار کنم، این دفاع پشت منه، دست من مثل شمشیر میمونه. شمشیر بازا هستن کار میکنن، همیشه پوینت میکنه طرف جلو، که اگه مثلا من بخوام این ور برم این پوینت میکنه جلو، من اینوری نمیشم. right؟ دستم مستقیم جلوه. جب با دست جلو که میزنه همیشه قدم ور میداره. جب بدون قدم قدرت نداره. اینو یادتون باشه، این خیلی مهمه. وقتی جب میزنین پای جلو باید بیاد جلو اول، بعد در همون زمین مستقیم میاد، بعد میچرخه تو اون لاست مینت که همینجوری میتونه برگرده. و یادتون باشه جب حرکتی که معمولا با پای جلو میره جلو و برمیگرده، که همین کار رو حالا با تو این بگا میکنیم. فقط ببینید چجوری من از این بگ میرم به این ور، چون این بیشتر درباره باکس و کیک باکسینگ نیستش. این خدای نکرده از بخواین خودتون دفاع کنین، این خیلی مهمه. ببینید من اینجا که واسطم هیچ وقت نمیام اینجا واسطم جب بزنم، چون هم اگه من میتونم جب بزنم اونم میتونه جب بزنه. برای همین فاصلهش از همش مهمتره. من باید فاصله باشم. ببینین من نمیرسم بهش، اونم نمیرسه به من. حالا من بخوام این فاصله رو کات کنم باید قدم بردارم، بعد برمیگردم عقب. برای همین جب همیشه با این کارو میکنه. حالا من با دست جلو میزنم، برمیگردم. حالا خواستم برم اون یکی، نگاه کنین، اول دستم میره، بعد پای چپ میره، حالا این دومی رو میزنم، همینجوری برمیگردم. فقط یادتون باشه پا با دست اکستریم، یکی بالاست یکی پایین، یکی این وسطه، که یه دوستان امروز درباره‌اش حرف میزنه، درباره کور، که این سه تا با هم دیگه کار میکنن. یعنی پا میرن جلو، دست میره جلو و وسط بدن. اوکی؟ پس این شد جب که مستقیم میره و برمیگرده. دومیش هست بهش میگن کراس. کراس اونی که از همه معمولا قوی تره، دستی که پشته، چون فاصله‌ای که میره زیادتره. جب میدونی زیاد فاصله نداره، ولی کراس خیلی فاصله داره. بعد قدرت کراس از اینجا میاد و پای من که بچرخه، ببینی مستقیم میاد، بعد آخر سر میچرخه، بعد برمیگرده. معمولا اشتباهی که هست این البو رو میبرم بالا، این ساید بیاد بالا دیگه این کراس نمیشه، این میشه هوک. یعنی اون جوری که داره قدرت داره میره همش عوض میشه. برای همین مستقیم میاد، بعد تا تاچ میکنه لاست سکند برمیگرده. چیزی که مهمه درباره کراس اینه که راست که میزنه چپ بغل صورتمه، اینجوری نیستش. right؟ این برمیگرده اینجا. محمد علی کلی یک کار خیلی قشنگی میکرد، یه سیم مینداخت با این دستش، از اینجا میزد میرفت دور گردنش، بعد وصل میشد به این دستش. ببینی بعد این که میزد اینو میکشید تو، بعد این که میزد اینو میکشید تو. ببینی سیم دور گردن. برای همین دوتا خیلی مهمه. پس این شد کراس، برمیگرده. بعد اینو یادتون باشه یک دست فقط بیرونه، نه جفتش. ما نمیاد جفتش اینجوری کنیم، right؟ چون اینی که بخوره این برمیگرده، این میخوره این برمیگرده. یه دست همیشه طرف جلوه. من اینجا دارم نگاه میکنم، دارم میزنم، برمیگردم. فقط یادتون باشه هدف هیچ جای صورت نیست جز چونه. دماغ یه نفر بزنین
ممکنه دماغش بشکنه. یکی از چیزایی که مثلا دماغ آدم بشکنه اینه که چشم یارو نمیتونه خوب ببینه، اشک میاد. این دلیلش واسه همینه، چون استخون نیست، یک قضوفه، برای همین چیزی نیستش. ولی اگه تو چونه بزنین، چونه میخوره به رگ اصلی اینجا. برای همین شما فایترها رو نگاه کنی همیشه ماوت پیس دارن، یعنی دندوناش رو صفر میگیرن، چون چونه که بزنین اینجا اکسیژن به مغز نرسه، مغز میخوابه، برای همین شما بیهوش میشین. رایت؟ این از همش مهمتره که تمام تارگت ما همش تو چونه است وقتی داریم میزنیم. بعد الان که من دارم کراس میزنم، الان که میخوام برم اونوری، دستم اول میره، چون نمیخوام با دو نفر خدای نکرده دعوا کنم بعد روم اونوری کنم اون یکی. اگه میخوام برم اون یکی، اول دستم میره. رایت؟ این تو روش‌های چینی خیلی مهمه. انگشت وسط مثل نشونه تفنگ میمونه. تو تایچی و اینا نگاه کنین همش اینجوریه. برای همین وقتی من اینو زدم میخوام برم اونوری، دست میره اول، قشنگ یه رو نشونه میگیرم، بعد میام، بعد میزنم، خودم برمیگردونم. پس شد این جاب کراس. سومیش هست که اولین حرکت دورانیه که به ما بهش میگیم هوک. هوک معمولاً با دست جلوه، ولی دست عقب ما بعداً باش کار میکنیم. اگه با چپ داریم میزنیم، بزرگترین چیزی که در مورد هوک هست، بعضیا میگن اینجوری، بعضیا میگن اینجوری. جفتش خوبه. شما هرچی دستتون عادت کرده باشه، جفتش خوبه. فقط ببینید کدوم برای شما بهتره. ببینید خوبی اینه که قشنگ میخوره به چرخه خوده. این نداره. و چیزی که مهم هست درباره هوک اینه که با دست نیستش. شما فکر کنید یه آهن، یه چوب بزنم تو دست من به این شونم، تمام بدن میچرخه. بعد با پای چپ من داره میچرخه. بعد بلندم نیست، خیلی کوتاهه وقتی میزنیم. بعد این پاشنه پا میاد بالا وقتی میزنه. اوکی؟ سو معمولا فاصلم، اگه شما مثلا اینجا باشین، من هیچ وقت نمیام هوک بزنم یه نفر رو، چون فاصله رو ببین چقدر زیاد فاصله است. اینجا رو جب میزنم. حالا اینجا باشه کراس میزنم. وقتی اینجا باشه دیگه نمیتونم جب کراس بزنم. ببینید جب خیلی نزدیکه. اون موقع است که شما شروع میکنین با هوک کار کردن. برای همین این سه تا مشت بیسیکس ماره باکسینگ هستش. و چیزی که مهمه اینه که من یه افتخاری که داشتم با مایک تایسون یه دونه پرایوت لسن برداشتم و اینو هیچ وقت یادم نمیره. اصلا طرز فکر من رو درباره کار کردن با دست برای من عوض کرد. و کارش این بود که به من میگفت با دستات مشت نزن، با پات مشت بزن. می‌پرسم یعنی چی با پات میزنم؟ میگفت همه چی اینجا نگاهش کنی وقتی کار میکنه، همه چی با پاس وقتی میزنه. یکی این بود، یکی این که لغت ویو هست که مثلا ما این کارو میکنیم، یا مثلا باب که سلیپ میکنیم. اینو اسمشو نمیگفت، میگفت من بهش میگم لود and unload که فارسی نمیدونم چی میشه. مثلا شما خالی میکنی بعد میزنی یه بار دیگه. بعد مثلا ویو که میکنه، میگه من ویو نمیکنم که یارو منو نزنه، من تمام بدنمو دارم لود میکنم بعد آنلود میکنم. برای همین اینقدر ماشاءالله قدرت داره تو دستاش. برای همین مثلا که هوک میزنه، عوضی که اینجا واسه هوک بزنه یه فیک میکنه کراسو، این کراس که فیک شد بعد هوکو میزنه. رایت؟ که همش برمیگره به لود آنلود، لود بعد آنلود. سو این میشه درس اول ما برای جب کراس هوک. بعد همین کارو میایم مقایسه میکنیم با یه روش دیگه که بهش میگن وینگ چان که تو قسمت بعد با هم دیگه روش کاور میکنیم.